برای مشتری میشید طرف. چی بدم؟ همه دو تا میبرم خانم یه بار برای مشتری میشید طرف. افتایی علی افتایی
درست کنم آقای اثباتی هم میگم آره مقا سفره بده سفره بده من دسته بده شرکتی آره اون هم مهنه بکن سیمیله جیبیش خیلی خوشحال شدم سلامت حالا یه دونه ضروری